بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اما بعد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. از تلویزیون شارجه کانال 2 در خدمت شما هستیم بینندگان محترم در رابطه با روزه رمضان. روح رمضان یعنی این که شما از این ماه استفاده ببرید. روح رمضان یعنی این که از این ماه انرژی بگیرید. روح رمضان یعنی از این که شما شارژ بشید در این ماه. شارژ چی؟ شارژ تقوا، شارژ عبادت، شارژ تلاوت قرآن، شارژ اذکار. التقوا ها هنا. در حدیثی داریم که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود تقوا اینجاست، توی دله، در دل انسان تقواست. اینها رو باید شارژ کرد. تا رمضان دیگه ممکنه ما نباشیم، کما این که هزارها انسان مؤمن رمضان گذشته زنده بودن ولی این رمضان دیگه نیستن. ما هم نمیدونیم تا کی باشیم، لذا از فرصت استفاده باید کرد و باید تقوا داشت. باید به جلو انداخت. برگ عیشی به گور خیش فرست، کس نفرستد ز پس تو پیش فرست. باید که من، شما، دیگران و در قانون الهی اینه که هر کس در گرو عمل خود هست. هیچ کس برای دیگری کاری نمی کنه. کل نفس بما کسبت رهینه. هر که در مقابل عملش هست. قبل از عمل توحید است. توحید و یکتاپرستی و پرهیز از شرک یعنی شالوده تمام اعمالی که ما را به بهشت منتهی می کند. تا توحید نباشد تمام اعمال بی ارزش است. در جلسات گذشته عرض کردیم که اگر این اعمال آمیخته به شرک شد، یعنی یک قسمتش برای خدا بود، یک قسمتش برای غیر خدا بود، همش از دست میره. پس شرط اخلاص است و توحید، یکتاپرستی الله سبحانه و تعالی. تا آیه 184 خدمت شما تلاوت کردیم در رابطه با مسئله رمضان و از اینکه رمضان هم بر امت پیشین واجب شده کما اینکه بر شما واجب شده و چند روزی است، ایام معدودات، چند روزی که میشه بشماریش 29 یا 30 روز و کسی که هلال رمضان را رؤیت کرد واجب است که روزه بگیرد، بر او واجب است. فمن شهد منکم الشهر فلیصمه. باید روزه بگیرد. خب و من کان مریضا او علی سفر فعدة من ایام اخر. کسی که بیمار هست یا مسافر هست بعداً قضاشو بگیره. گفتیم قضا واجب هست. بعضن تصور میکنن حالا که ما نتونستیم روزه بگیریم، حالا که ما بیمار بودیم دیگه گذشت. نه، این دین و این بدهی در ذمت شما باقی است تا اینکه تسویه شود. چگونه تسویه شود؟ با انجام دادن آن تسویه می شود. مثل بقیه عبادت. نماز صبح نخوندید باید قضاش بگیرید. نماز ظهر نخوندید باید قضاش بخونید. و روزه یک روز دو روز از ماه مبارک رمضان خوردید نتونستید بگیرید باید قضاشو بعد از رمضان بگیرید. فعدة من ایام اخر. پس قضا واجب است. نه این که اگر ما بیمار بودیم یا نتوانستیم دیگه از ما ساقط هست. ما در تابستان مثلا 16-17 ساعت نمیتونیم، در تابستان 19-20 ساعت نمیتونیم، اما قضای آن در زمستان 9 ساعت 10 ساعت برامون آسان است و واجب است. خیر، در اینجا فرمود که ولتکبروا الله علی ما هداکم. تکبیر خدا بگوید. این هدایت که نصیب شما شده خیلی ازش محرومند، نصیبشون نشده. پس شما تکبیر الله بگویید که این هدایت شامل حال شما شده. یک نوع شکر میخواهد. الحمدلله، سپاس خدایی را که مرا مسلمان و مؤمن قرار داد. اگر نه گبر هست و هندوس هست و اهل کتاب هستند و بت پرست هست و مشرک هست و اگر توفیق الله نبود ما هم مثل همین یکی از این مشرکان می بودیم. الحمدلله. قل لا تمنوا علی اسلامکم بل الله یمن علیکم من هداکم للایمان. در سوره حجرات اسلام خود را به رخ ما نکشید. خدا را
سپاس گویید، بلکه خدا بر شما منت می دهد که شما را به راه راست هدایت کرد. یعنی این هدایت نصیب شما کرد. ولی تو پرانتز عرض کردم هدایت الهی مانند یک موج رادیویی یا تلویزیون هست. این تلویزیون که الان شما دارید میبینید تصویر ما را، ما به این دوربین داریم نگاه میکنیم، شما توی خانه دارید ما را میبینید. زمینه برای دیدن ما و این برنامه فراهم کردید، درسته؟ زمینه چی بوده؟ برق هست، دستگاه گیرنده ریسیور هست، آنتن هست، این سیم و این نمیدونم وایر و تمام اینها به هم متصل شده و یک اسکرینی، یک دستگاه گیرنده در خانه شما هست. این سبب شده که ما بیاییم مهمان خانه شما بشویم. یعنی شما زمینه براش فراهم کردید. حالا اگر دیش بشقاب بالا نداشتید، این آنتن و این وایر هم نداشتید، این دستگاه گیرنده و ریسیور هم نداشتید و این تلویزیون هم نداشتید یا برق در خانه شما نبود، چگونه میتونستید این برنامه ما را ببینید؟ هدایت همینه. اگر زمینه براش فراهم نکنی نصیبت نمیشه. مثل موجه، این موجهای تلویزیونی، موجهای هوایی مرتب میاد و میره، از گوش ما رد میشه، از این طرف و این طرف، پشت سر ما، جلو ما. این ولی ماییم که باید زمینه برای استفاده از این امواج آماده کنیم که این امواج نصیب ما بشه. این یه مثال. مثال دوم، باران که میاد همه زمینهای همسایه چپ و همسایه راست ما حاصل خیز میشه، زمینشون آب میگیره و حاصلشون سبز میشه، درختاشون سبز میشه، آبیاری میشه. چرا؟ برای اینکه پای این درختها را آماده کردن و زمینه برای آبخیز شدن، آبیاری شدن این درخت و آن درخت فراهم کردن. باران که آمده همه آبیاری شده و آب خورده. این باغ جلوی ما یا باغ پشت سری ما درختاش آب نخورده. همین اندازه میلیمتر باران برای ما و شما و اینها همه اومده، چه برای باغ پیشی رو، چه برای باغ پشت سر، چه برای باغ راست، چه برای باغ چپ، چه برای باغ ما. به یک اندازه باران اومده. ولی من و دست راستی و دست چپی این زمین را شخم زدیم، آماده کردیم، پای این درخت ها را آماده کردیم. بارون اومده، اینقدر آب ایستاده پای درخت، در نتیجه این درخت ها آبیاری شده. ولی همسایه پشت سر ما، همسایه جلوی ما به درخت ها دست نزدن، نیستن، کسی نفرستادن، اصلا باغبانی نیست. باران اومده روش رد شده آب. این درخت ها آبیاری نشدند. حال ما که زمینه فراهم کردیم درختمون آبیاری شد. اونهایی که زمینه فراهم نکردن درختاشون آبیاری نشد. دقیقاً مثل همین امواجی که خدمت شما عرض کردم. پس هدایت الله برای همه هست. خدا بخیل نیست سبحانه و تعالی. خدا کریم هست، کرم دارد، به همه میدهد. اما یه نفر این را میگیرد، یک نفر از خود فوت میکند. و قل الحق من ربکم فمن شاء فلیؤمن و من شاء فلیکفر. این حق، این قرآن، این توحید، این هدایت از طرف الله هست. کسی که بخواهد میپذیرد، کسی که نمیخواهد نمیپذیرد و دیگه خود را گله کند، از خود گله کند، نه از ما. ما همه مقدمات و نتایج و همه بهش گفتیم ولی قبول نکرد. خداوند میخواد به ما بفهماند که اگر یک قدم پیش آیید ما 2 قدم به جلو شما میاییم. والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا. اونهایی که درباره ما تلاش کردند، جهاد کردند، خوندند، پرسیدند، تحقیق کردند، هدایت ما نصیبشون شد. اونهایی که توجهی نکردن، خب نمیخواستن، در نتیجه گمراه موندن تا وقتی که مردند.
خداوند در یک حدیث قدسی میفرماید من اتانی یمشی اتیته هروله، کسی که پیاده با قدم بیاد به طرف من بدو میرم به استقبال او. پس یه قدم بردارید تا روی رول سوار شید، بعد میتونید ادامه بدید. ولی شما نمیخواید هیچ حرکتی کنید، قرآن نمیخوانید، نماز نمیخوانید، روزه نمیگیرید، هیچ تقوایی ندارید، حلال و حرامی نیست، دزدی، دروغ، خلف وعده، خیانت، تمام اینا براتون زرنگیه. بعد میگی خب خدا ما را هدایت نکرده. شما گامی بر نداشتید به سوی الله که خداوند گام‌های دیگری به استقبال شما بیاید با گام‌های بلندتری. آیه بعدی یعنی آیه 186 در آخر همین صفحه در رابطه با دعا میگوید، در رابطه با خواسته های بنده میگوید، در رابطه با سراغ بنده از خدا میگوید. میفرماید و اذا سألك عبادی عنی فإنی قریب اجیب دعوة الداع اذا دعان فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا بی لعلهم یرشدون. وقتی که بنده من درباره من از تو میپرسد ای محمد صلی الله علیه وسلم، من به بندگانم نزدیکم. من نزدیکم. ببینید چقدر خدا به ما نزدیکه. در سوره قاف داریم و نحن اقرب الیه من حبل الورید، ما از رگ گردن به بندگان نزدیک تریم. بنده سراغ ما میگیره، دنبال ما میاد، ما هم نزدیکیم، خواسته هاشو برآورده میکنیم، منوط بر این که در اون چهارچوبی که ما ازش خواستیم حرکت کند. فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا بی، ایمان به الله. حال در اینجا 2-3 صفحه بعد، یعنی حدود تقریبا صفحه 33، الان ما در صفحه 28 هستیم، صفحه 33 قرآن، یا این که قبل از آن بله همین صفحه 33 و 34 درست گفتم. صفحه 33 مرتب میپرسد که یسألونک ماذا ینفقون. در صفحه بعد میپرسد که یسألونک عن الخمر والمیسر، یسألونک عن الشهر الحرام. به نظرم آدرس رو دادم، اگر مراجعه کنید خوبه. صفحه 34 آیه مثلا 100 یا 215، آیه 215. بعد پشت صفحه 35 33 و 34 و 35 آیه های 222 223. بعد میفرماید که آیه 222 و یسألونک عن المحیض قل هو اذى فاعتزلوا النساء فی المحیض. میخوام چه بگم در این آیاتی که خدمت شما معرفی کردم؟ این یسألونک یسألونک یسألونک، از تو میپرسند بگو، از تو میپرسند بگو، از تو میپرسند بگو. در اینجا در آیه 186 میگوید اگر بنده‌ام درباره من پرسید، نگفته بگو. اگر بنده‌ام درباره من پرسید، من به بنده‌ام نزدیکم. علما چی میگویند؟ علما میگویند چقدر خدا به بنده نزدیکه که حتی به پیامبرش نفرموده بگو من به بنده نزدیکم. یعنی نمیخواد که واسطه‌ای بین خود و بنده قرار بدهد. و اذا سألك عبادی عنی، نگفته فقل انی قریب، مثل آیات بعد که یسألونک عن الخمر والمیسر قل فیهما اثم کبیر، یسألونک عن الاهله قل هی مواقیت للناس، یسألونک عن المحیض قل هو اذی، و همچنین.
یسألونک ماذا ینفقون قل ما انفقتم یا قل العفو قل اینجا هیچی نیست. بنابراین خداوند میخواهد به من بنده و شما بفهماند که ایها الناس، بین من و شما هیچ واسطه ای نیست، حتی پیامبر. یعنی من نوعی میگویم یا الله اللهم، اون پادشاه اینو میگه، اون چوپان هم اینو میگه. فرقی بین بندگان در دنیا در پرستش الله و در ندا زدن الله و در دعای الله و در استغاثت و استعانت الله هیچ فرقی نداره. همه مثل همین. و اگر کسی واسطه‌ای قرار داد بین خود و بنده، از جاده مستقیم خارج شده مثل قریشی های قبل از اسلام. می گفتند ما خود رویی نداریم که با خدا مستقیم صحبت کنیم، بگوییم اللهم. این بت‌ها لات و منات و عزا و هبل و اینها به شکل آدم‌های صالحی ساخته ایم که چندین سال قبل از ما بودند، کار خیر انجام میدن، انسان‌های بسیار شایسته بودند. حالا ما در صورت اونها بت و مجسمه ساخته ایم، از اونها، از صورت اونها، از مجسمه اونها استمداد میجوییم، یا به معنی دیگه این مجسمه ها و این بت ها واسطه قرار میدیم بین خود و خدا، که در سوره زمر اشاره کردیم در جلسات گذشته. اگر یادتونه در آیه 3 سوره زمر به این مسئله اشاره کردیم. میفرماید که ما نعبدهم الا لیقربونا الی الله زلفا، اینها ما نمیپرستیمشون ولی اینها ما را به خدا نزدیک میکنند، یعنی واسطه‌اند بین ما و خدا. حالا کسی که میره قبر را واسطه قرار میده بین خود و خدا، میگوید این امامزاده هست، میگوید این سیدزاده هست، این شیخ زاده هست، این فلان هست، چه فرقی کرد با اون مشرک قریشی که بت را واسطه قرار میداد بین خود و خدا؟ هیچ فرقی نکرد. بنابراین بین بنده و الله هیچ واسطه ای نیست. هر درجه ای داشته باشی، هر که باشی، مستقیم از خدا بخواه. و اذا سألك عبادی عنی فانی قریب. حتی بگو هم نفرموده به پیامبرش، تا دال بر این باشه که آقا مستقیما از خدا بخواه، مستقیما بنده و خدا ارتباط برقرار کند. تمام شد. در جلسه آینده به این مسئله میپردازیم، ادامه میدیم احکام روزه و درباره روزه خداوند چه فرموده در آیات 187 و 188 تا اینکه به آیات پایان آیه 188 میرسیم و مسئله روزه در این آیات تمام میکنیم. از اینکه بیننده برنامه کانال 2 تلویزیون شارجه بودید کمال تشکر دارم. تا جلسه دیگر شما را به خدا می سپارم و آخر دعوانا الحمد لله رب العالمین و صلی الله وسلم و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.